سلام به همه بچه‌های فارسی زبان هر کجای دنیا که هستین. همراه من باشین تا با هم کتاب دست‌ها رو بخونیم، هم به زبان فارسی و هم به زبان انگلیسی. نویسنده ریحانه ریوندی. My mom's hands are chopping food. دسته مادرم داره غذا رو خرد میکنه. چاپ چاپ چاپ. خرد کردن خرد کردن خرد کردن. My dad's hands are washing the dishes. دسته پدرم داره ظرفا رو میشوره. wash wash wash. شستن شستن شستن. My grandma's hands are patting her cat. دسته مادر بزرگم داره گربه‌ش رو نوازش میکنه. پت پت پت. نوازش کردن نوازش کردن نوازش کردن. My grandpa's hands are picking vegetables from the garden. دسته پدر بزرگم داره سبزیجات رو از باغ میچینه. پیک پیک پیک. چیدن چیدن چیدن. My neighbor's hands are cutting the trees. دسته همسایه‌مون داره درخت‌ها رو میبره. کات کات کات. بریدن بریدن بریدن. My friend's hands are catching the baseball. دستای دوستم داره توپ بیسبال رو میگیره. کچ کچ کچ. گرفتن گرفتن گرفتن. My sister's hands are typing a letter. دستای خواهرم داره یه نامه رو تایپ میکنه. تایپ تایپ تایپ. تایپ کردن تایپ کردن تایپ کردن. My teacher's hands are writing on the blackboard. دستای معلمم داره روی تخت سیاه چیزی مینویسه. write write write. نوشتن نوشتن نوشتن. My hands are clapping to the music. دستای من همراه موزیک داره دست میزنه. clap clap clap. دست زدن دست زدن دست زدن. Now repeat these words. خب بچه ها الان این کلمات رو دوباره تکرار کنید. catch گرفتن. chop خرد کردن. clap دست زدن. cut بریدن. type تایپ کردن. pick برداشتن. foods غذا. vegetables سبزیجات. garden باغ. tree درخت. teacher معلم. sister خواهر. mom مادر. grandpa پدر بزرگ. grandma مادر بزرگ. dad پدر. blackboard تخت سیاه. baseball توپ بیسبال. dishes ظرف. hand دست. letter نامه. خب بچه ها ببینین الان میتونین به این سوال ها جواب بدین. Now answer these questions. My friend's hands are
catching the baseball. دستای دوستم توپ بیسبال رو داره میگیره. 2. My sister's hands are typing a letter. دستای خواهرم داره یه نامه تایپ میکنه. Number 3. My teacher's hands are writing on a blackboard. دستای معلمم داره روی تخت سیاه می نویسه. Number 4. My mother's hands are chopping food. دستای مادرم داره غذا رو خرد میکنه. خب بچه‌ها، داستان امروز رو دوست داشتین؟ یاد گرفتین با دستاتون چه کارایی میتونین انجام بدین؟ یاد گرفتین این کارایی رو که میتونین انجام بدین به انگلیسی بگین؟ آفرین بچه‌های خوب. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید تا هر هفته با کتابای جدید مهمون خونه هاتون باشم. تا کتاب دیگه، خدا نگهدار.